تبیین جهان قسمت سیوم، چهارمین قاعده تکامل، تطبیق یا وحدت، قاعده اساسی تکامل. بخش پنجم. 1. اشاره‌ای به اجتهاد یا تطبیق و تعمیم اصول عام با شرایط خاص در اسلام. 2. دو اسلام سراپا متضاد. اشاره‌ای به اجتهاد یا تطبیق و تعمیم اصول عام با شرایط خاص در اسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام به همه خواهران و برادران بحثمون رو ادامه میدیم. اگر یادتون باشه دفعه پیش مسئله تطبیق رو در حیطه سیستم های عقیدتی و فکری صحبت کرد. در خاتمه این قسمت حالا اجازه بدیم که در قلمرو اسلام هم اشاره بکنیم به این انطباق تکاملی که در حقیقت هم تطبیق اصول عام باشه با شرایط خاص. به خصوص که ما صحبت از دوگماتیسم و قشریگری هم کرده بودیم. سوال این است که آیا اسلام یک دوگمی؟ جواب اینه که هم بله و هم نخیر. بله به عنوان یک آرمان واقع‌گرا، به عنوان یک حقانیت، یک اصالت و قطعیتی خارج از ذهن و به این معنا دو چیز بسیار خوبی است. یعنی حکایت میکنه از این که اونجوری که میبینیم دنیایی که در زندگی میکنیم خواب و خیال و یا تصورات ذهنی نیست، بلکه واقعیتی است خارج از ذهن. به این معنا دو یعنی کوتاه نیامدن از واقعیتی که خارج از ذهن است، حقیقتی در برای تفکرات، تصورات و تمایلات ما. از قضا در تاریخ فلسفه هم دوگماتیسم به این معنا اعتقاد به یک قطعیت خارج از ذهن و پایان دادن به تردیدها و شکیات مختلف فلسفی حول مسئله بودن یا نبودن قدم بسیار ارزنده بود و در تکامل شناخت‌های انسانی جای تبریک و تهنیت داشت. به این معنی بله، اسلام به عنوان بیان کننده یا تبیین کننده حقایق خارج از ذهن یک دوگم است. اما از نظر عملی و سیاسی نه. در روش عملی نه. اگر به این معنا قرار بود که دوگم باشه
کهنه میشد، منجمد میشد، پیر میشد و شادابی و تحرکی نداشت. این مسئله رو اسلام چطوری حل کرد؟ با اجتهاد. یعنی در اسلام واقعی و راستین به دلیل همین ضرورت تطابقی، ضرورت پیاده کردن اصول عام در شرایط مشخص، در شرایط خاص، مسئله اجتهاد طرح شد. در یک کلام اجتهاد یک پاسخگویی تطابقی ایدئولوژیک است به مسائل روز و پیاده کردن این اصول در عمل مشخص، در عمل روزمره سیاسی و اجتماعی. تلاشی به منظور حل کردن مسائل انسان در هر شرایط و باز کردن راه تکامل جامعه در کادر ایدئولوژی، یعنی ارائه دادن تعابیر و برداشت‌های جدیدی، البته در حیطه همان اصول، و یا باز کردن، رسوخ، تعمیق و ژرف‌بینی همون اصول در شرایط متحول. به قول حضرت علی، قرآن ظاهرش زیباست، باطنش عمیق است، شگفتی‌هاش فناناپذیر و بدایعش بی‌پایان. ببینیم چطور امکان داره یک مکتب یا ایدئولوژی متعلق به 14-15 قرن پیش امروز هم بتونه به مسائل پیچیده ما پاسخ بده. بر حسب صحبت‌هایی که در جلسه قبلی داشتیم، یک چنین ایدئولوژی برای اینکه از چنین توانی برخوردار باشه بایستی در ذات خودش از قابلیت تطابقی لازم برخوردار باشه. اشاره میکنم که حالا تا حدودی معنای تطبیق رو درک کردیم و انشاءالله که از سوء تفاهم نسبت بهش جلوگیری خواهد شد. گو این که ما الان در صدد دفاع و طرفداری قاطع استدلالی در این جای بحثمون از اسلام نیستیم، ولی به هر حال میخوام ببینیم که جوابش چی است تا بعد زمان قضاوت برسیم. جواب مسئله اجتهاد، یعنی در حیطه محکمات، اصول اساسی، چهارچوب‌های تغییر ناپذیر، دینامیزم و تحرک لازم از این طریق تأمین خواهد شد. به عبارت دیگه، در حالی که محکمات ثابت هستند، متشابهات به معنایی چون معناش خیلی گسترده است رمز دینامیزم و پویایی و همیشه جوانی مکتب رو ارائه می‌دهد. در مورد متشابهات الان دست بحث نداریم. معانی گسترده‌اش آنطور که اشاره کردم به طور کلی بخش‌های ناهویدا یا ناشناخته وجود رو به طور عموم، طبیعتاً یک سری مسائل اجتماعی رو به طور اخص در بر می‌گیریم. پس در حالی که محکمات رمز استواری هستند، رمز عدم انحراف هستند، رمز
محکومیت تجدید نظر طلبی هستند، با متشابهات می شود از طریق اجتهاد به استقبال مسائل ناشناخته و پیچیدگی‌های جدید الحصول رسید. پس مقدمتا نتیجه بگیریم که تفاوت بسیاری است بین یک برداشت دینامیک از قرآن با تعابیر استاتیک و ایستا. طبیعتا منظور ما از برداشت‌های پویا، زنده، خونگرم و شاداب، تفسیرهای انحرافی یا بدعت گذاری یا تحمیل نظرات و دیدگاه‌های طبقاتی مشخصی به قرآن نیست. اجازه بدین آیه سوره آل عمران رو بخونم، روشن خواهد شد. هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب. او کسی است که کتاب رو بر تو فرو فرستاد که در اون آیاتی هستند محکمات، محکم، استوار، تلال‌پذیر، که اینها مادر کتاب یا سرچشمه‌های کتاب هستند. و اخر متشابهات، به بخش دیگرش هم متشابهات. فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه. کسانی که کجی در دلشون هست استفاده می کنند از این متشابهات برای فتنه‌گری و فتنه‌انگیزی. ابتغاء الفتنه و ابتغاء تعویله، در رابطه با تعویل تفسیرش. و ما یعلم تعویله الا الله و الراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا و ما یذکر الا اولو الالباب. در حالی که تعبیر واقعی اینها رو نمیدونه جز خدا و رسوخ کنندگان در علم که چنین میگویند که ما در تمامیت و در کلیت بهش گرویدیم و این نکته رو متذکر نمیشوند مگر صاحبان خردهای ژرف. خب مطابق این آیه که بر سرش بحث‌های بسیار زیادی هم بوده و هست و باز هم خواهد بود، اون کسانی که دچار انحرافاتی هستند، رسوبات طبقاتی، مهر و کینهای شخصی، تعدیل و تفسیر و برداشت‌هاشون نه منطبق با ام الکتاب، نه منطبق با محکمات و نه در چارچوب این، بل به عکس ناقض و برخلاف، یعنی نه در جهت تکامل بلکه یا ضد تکامل یا گرایشی به جانب ضد تکامل. حال این که برداشت درست در چارچوب همون اصول و همون بنیادها، همون مادر کتابها که خدا برش به نیکوترین صورت آگاهه، در جریان و در مسیر پیشرفت آگاهی و شناخت در عهده و تعهد عناصر آگاه ذی صلاح و انقلابی است. یعنی اونهایی که آگاهی، شعور و توانایی ایدئولوژیک کافی، اشراف و سلطه بر این اصول رو دارند، همچنان که در جریان تکامل ما با تکامل بیولوژیک با اشراف به اصولش، با اشراف محکماتش میتونیم تشخیص بدیم که
یک نوع جدید، یک پدیده جدید که میاد بالاتر یا پایین‌تر، که خب خود قرآن در اینجا دقیقاً روشن کرد. راسخون فی العلم، اونهایی که رسوخ دارن در علم، نه علم سطحی، نه شناخت‌های سوری، بلکه عمیق. می‌دونی که شناخت عمیق، شناخت در ماهیت یک شیء امکان پذیر نمی‌کنه که آدم به نمودها، به ظاهر و به سطح قضایا فریفته بشه. جوهر اشیاء رو فهمیدن و بر اون دست یافتن. بنابراین اونهایی که اشراف ندارند بر این چیزهایی که گفتیم، ابتدا اونها هستند که برداشتاشون غلطه و اگر تلاشی برای چنین برداشتایی بکنند، تلاش برای اینکه این اصول عام رو بیان الان پیاده بکنند یا تشریح بکنند، در یک جایی اون زیغ و کجی قلبی چه شرطی و چه طبقاتی بیرون خواهد کرد. حالا اینکه اگر رسوخ کافی تأمین شده باشه، در هر مقطع، در هر دور از زمان حقایق جدیدی کشف خواهد شد در همون چارچوب. و این از اینجا میاد که ما در تمامیت و در کلیت به این اصول و کارکردهاشون آگاهی و اشراف داشته باشیم. درست به همین دلیله که در پایان آیه تأکید روی این هست که متذکر این مطلب نمیشن مگر اولوالالباب، کسانی که لب، هسته و جوهر آگاهی و شناخت، جوهر اشیاء رو بهش آگاهی و شناخت پیدا کردن. بنابراین میخوایم نتیجه بگیریم که از طریق نهادی به نام اجتهاد که معلوم شد صرفاً در عهده چه کسانی نیست، پویایی و شادابی مکتب خلاصه تر بگیم در رابطه با چیزی که تا به حال گفتیم، تطابق تکاملیش با شرایط متغیر حفظ خواهد شد. آیه هست در سوره زمر میگه که الله نزل احسن الحدیث، خدا بهترین گفتار رو فرستاد. احسن گفتار. ببینید این حسن در چیه اگر قرآن مبالغه نمی کنه؟ کتابا متشابها مثانی، کتابی متشابه، مثانی منعطف، قابل تطبیق و قابل برگردوندن و جاری کردن. تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم. یعنی به این دلیل احسن هست، نیکوترین هست و بهترین هست که متشابه و مثانی و از درک این هست که کسانی که خشیه پروردگار تکامل بخش خودشون رو دارند مو بر اندامشون راست میشه، چرا که به حقانیتش پی میبرند، چرا که به قدرت تطابقش پی میبرند، چرا که به توان مصلحت کردنش پی میبرند و بنابراین بهش ایمان میبرند. آیا این پی بردن و دریافت در ذهنیات توی مبل راحت و در کنج انضباط امکان پذیره؟ مطلقاً نه. صرفاً در جریان عمل انقلابی است که ذهن‌ها و کجی‌های انسان فرو می‌ریزه و این مبنایی است، شرطی است لازم برای اینکه بتونه برداشت‌های درستی داشته باشه. به همین ترتیب بود که برای سازمان ما
در حین عمل انقلابی علیرغم برداشت‌های رایج طبقاتی و انحرافی، علیرغم همه زنگارهایی که در چهره مکتب در طول سالیان و طول اعصار نشسته بود، کشف بزرگی حاصل شد، کشف دینامیزم انقلابی قرآن. نه از سر توجیه و خود رو راضی کردن، از سر فهم و اون هم فهم راسخ. که بایستی فرصت بکنیم بعدها به طور کاملتر و مشروحتری در باب اجتهاد صحبت بکنیم. در سال 1358 هنگامی که کلاس‌های تبیین جهان به بحث تطبیق چهارمین قاعده تکامل رسید، مسعود رجوی فصلی از بحث را به موضوع اجتهاد اختصاص داد. ایشان به کشف دینامیزم قرآن توسط سازمان مجاهدین خلق ایران اشاره کردند و پس از توضیحاتی تأکید کردند که در آینده باید به طور کاملتر و مشروحتری در باب اجتهاد صحبت کنیم. 18 سال بعد در عید فطر سال 1376 مسعود رجوی به طور مشروح به بحث اجتهاد و دینامیزم قرآن پرداخت. با توجه به اینکه این موضوع مهم در چارچوب بحث تطبیق چهارمین قاعده تکامل می باشد، در این قسمت از آموزش تبیین جهان توجه شما را به سخنرانی مسعود رجوی در عید فطر 1376 جلب می کنیم. دو اسلام سراپا متضاد. یادتون هست روزی که خمینی با قاضی القضاتش بهشتی پشت تصویب لایحه قصاص بودند، نشریه مجاهد آشکارا و با تیتر درشت اون رو یک لایحه ضد انسانی، نه فقط ضد اسلامی، ضد انسانی معرفی کرد. و خمینی که سخت گزیده بود در خرداد ماه سال 60 تیغ بر کف در یکی از سخنرانیش تکرار میکرد که بله، میگن ضد انسانی، اسلام رو میگن ضد انسانی. البته چون هنوز در اون ایام از مجاهدین چشم میزد، به نام مجاهدین اشاره نکرد و به جبهه ملی اون روزگار اشاره کرد، اما در ابعاد چند صد هزاری در سراسر ایران بیشتر از 500-600 هزار همه موضع مجاهدین رو در مورد این لایحه ضد انسانی، نه فقط ضد اسلامی، فراتر، گسترده تر میدونستند. به همین دلیل ما میگفتیم مرگ بر ارتجاع. عجب موجودات رذل و پلیدی هستند این آخوندها. از یک طرف نون تشیع و اجتهاد رو میخورند. اجتهاد برای چیست مگه؟ برای انطباق احکام با شرایط، تضمین کننده پویایی و دینامیزم اسلام و قرآن. و الا دیگه چه نیازی بود به باب اجتهاد و رساله و تقلید؟ احکام کلی یا نحوه خوندن نماز و چیزهایی که روزه رو باطل میکنه که از قبل مشخص بوده، چیز جدیدی بهش اضافه نمیشه. از یک طرف پس نون اجتهاد
را میخورند و اصلا دکون دستگاه مربوطه روی این سوار هست. اگر که اجتهاد نبود دیگه چرا تقلید و مرجع تقلید؟ از طرف دیگه به اینجاها که میرسه انگار نه انگار که احکام و به خصوص حقوق جزا و جزائیات اسلام هم دینامیزم داره. از یک طرف سوره قدر را میخوانند، این همه در مورد فضیلت سوره قدر گفته شده و اینکه حتی مستحب است که به هنگام وضو گرفتن خونده بشه، چون مربوط است به اندازه گذاری، مربوط است به دینامیزم، مربوط است به طی مراحل کمی و رسیدن به جهش و رشد کیفی، رمز ماندگاری و جوانی قرآن و اسلام. آخه یک اسلام فعال پویا و منطبق داریم و یک اسلام متحجر خشک ارتجاعی. اولین چیز در اسلام انقلابی، در تشیع انقلابی، در اسلام مجاهدین پویایی و دینامیزم اون هست و نه یک شریعت خشک و منجمد. اگر مربوط است به هزارهای پیشین خب ولش کنید. پس از یک طرف اجتهاد، از یک طرف سوره قدر، از طرف دیگر سنگسار. و به جهان گفتند و به خودشون بفرمایید این اسلام. عجبا، اسلام اینه؟ پس بفرمایید ارتجاع چیست؟ پس بفرمایید جاهلیت چیست؟ پس تعریف کنید قساوت و سنگدلی رو و یک نمونه بیاورید که این کار رو پیغمبر کرده باشه و یک نمونه از حضرت علی. چون که تاریخچه و سابقه سنگسار که اصلا مجازات اسلامی نیست. بسیاری از مجازات های اون روزگار ریشه در قانون تلمود داره و یا از یهودیت گرفته شده سوابقش. وانگهی چطور که آخوندها از آخرین دستاوردهای فنی، علمی و حرفه‌ای و تخصصی روزگار استفاده می کنند، چرا دنبال موشک‌های میان برد و دور برد هستید؟ لابد برای بقای حاکمیتشون ضروری است. چرا دنبال تسلیحات شیمیایی و اتمی و میکروبی هستید؟ از یک طرف از آخرین پیشرفت‌های فنی و تخصصی در خدمت بقای رژیمشون استفاده می‌کنند، البته از کیسه ملت ایران. از طرف دیگه از بابت سنگسار و سرکوب و دست بریدن تابع جزائیات 1400 سال پیش کدوم باور کنیم؟ به سن سال من و بسیاری از برادران مجاهد لابد یادتون هست در آن روزگار، دهه 30 و 40 رو میگم، ریش تراشیدن حرام بود. به صراح خمینی اینو میگفت و یک داستانی بود، داستان ریش تراشیدن. برخی از آخوندها که تلفن و
ماشین و قطار و رادیو و تلویزیون، حتما یادتون هست حرام بود. خود دستگاهش ها، نه حرفایی که توش زده میشد، چون اگه حرفایی که توش زده میشه تلویزیون رژیم از هر تلویزیونی حرام تره، ننگالوده تره، چون لکه ایست بر دامان قرآن و اسلام. به نام اسلام، به نام قرآن. ارتجاع و شرک و جاهلیت رو تبلیغ میکنه و مجاهدین برای همین بلند شدن. صرف نظر از این که دفتر تاریخ مجاهدین چگونه اصلا بسته بشه، اگر هیچ دلیلی نبود، همین یه دلیل کافی بود، دلیل خلص ایدئولوژیکی برای مجاهد خلق، دلیلی افزون بر دلایل سیاسی و اجتماعی مربوط به پلیدی و رجس بودن این رژیم در تمامیتش، کل سوء، کل شر. خب کدوم رو باور کنیم؟ سطح تولید و قوای مولده 1400 سال پیش رو باور کنیم یا این روزگار رو؟ مگر خمینی خودش در برابر اصلاحات بورژوایی شاه در سال 41 نبود که با حق رأی زنان مخالف بود؟ شاه میخواست با اصلاحات عمر رژیمش رو طولانی کنه و کرد. پس یک اصلاحات ارضی سوری و همچنین شعار آزادی و رأی دادن زنها رو میداد و خمینی مخالفش بود. به همین دلیل بسیاری از دانشجویان مترقی اطلاعیه خمینی رو اوائل تو دانشگاه آتش می‌زدن. مخالفتش با شاه از این موضع بود که حق رأی به زنها فتنه و فساد رو زیاد میکنه. البته وقتی خودش به حاکمیت رسید دید هوا پسه، زنان ایران توی انقلاب ضد سلطنتی سهم خودشون رو ادا کرده بودند و قبل از اون هم زنان پیشتازی که در چارچوب سازمان‌های انقلابی مثل مجاهدین راهی محبس‌ها و شکنجهگاه‌ها شده بودند. یاد فاطمه امینی بخیر. عقب نشست، فرصت طلبانه کوتاه اومد از حق رأی. همچنین سر اصلاحات ارضی و تقسیم زمین بین دهقانان، چون شعار مجاهدین هم از روز اولین بود، از زرع للزارع، زمین مال کسی که روش کار میکنه. همین آخوندهای مرتجع خمینی صفت با مدرسه رفتن دخترها در همین زمان ما مخالف بودن. دهه 20 و 30 به قول پدر طالقانی همین ها با تفسیر قرآن هم مخالف بودن. قرآن فقط برای قبرستان ها بود، در حالی که خودش این هم میگه، خود قرآن تدبر، تعقل، فکر کردن. پس از یک طرف ما با رژیم مواجهیم که در پایان قرن 20 و در آستانه قرن 21 از بیت المال و کیسه مردم ایران همه دستاوردهای فنی و تخصصی رو برای بقای حاکمیت خودش به خدمت میگیره. اینطوری نیست که مثلا دنبال اسب و استر بگرده برای یک تهاجم نظامی. اینطوری نیست که پیامهاش رو فقط از طریق منبر بده، نه، علاوه بر منبر و همه وسایل سنتی، ماهواره، کما اینکه رو در روی ماهواره سیمای مقاومت با یک بودجه و انرژی کلان
از ماه گذشته شروع کردن به جام جم و اونقدر هم درش پیش رفتن که روزنامه جمهوری اسلامی آقا چه خبره که خانم گوینده توی کانالهای خودمون با مقنعه سیاه میاد، اینجا این مقنعه رفته کنار جاش روسری چی رنگ گرفته، یه خودم عقب زده شده. بعد چه خبره دختر مدرسه ها رو توی کلاس خودمون رو توی کوچه با یه توصیفاتی که من دقیقشو نمیدونم اینطوری راه میبرید، ولی جام جم میاد اولا روسریا اینا رو عوض میکنه، شال میده، بعد هم رنگ به رنگ میکنه، بعد هم خوش رنگ میکنه، بعد هم فیلم برمیدارین برای خارجه. و اینکه بسیاری از آهنگ ها و نوازندگی ها و آوازها در اونجا توی ماهواره برای صدور به خارجه، مصرف داخلی نداره. خب آخوندان دجالیته، باید اینطوری تظاهر کنه. می خمینی نمیگفت که جنگ تا رفع فتنه از عالم؟ البته قربانیش رو 1 میلیون از اتباع ایران رو میرزه به تنور جنگ و 2 میلیون هم معلول مجروح و 1000 میلیارد دلار خسارت. 1000 میلیارد دلار. اینجا هم دست بریدن و پا بریدن و آن لایحه‌ای که مجاهدین از روز اول بهش گفتن لایحه ضد انسانی قصاص و شلاق زدن. چه کسی گفته؟ کدوم مرجع؟ کدوم ملا که این است جزای اسلام؟ لعنت الله علیه و علی آله آل خمینی اجمعین و هر که چنین بگوید. پس چی شد اجتهاد؟ پس چی شد محکم و متشابه؟ چی شد دینامیزم اسلام و قرآن؟ دینامیسم قرآن. هر کس که قصد دجالیت نداشته باشه میدونه که هدف و آرمان و مقصد در مثل تلقی بکنید مثل ساحلی است که قایقی یک کشتی باید به سمتش حرکت کنه. هدف و آرمان و مقصد که روشنه، توحید، یگانگی، نه فقط یگانگی فردی، یگانگی اجتماعی، جامعه عاری از طبقات، استثمار و زنجیر و تبعیض، هر نوع تبعیض. احکام چی هستند؟ احکام که بایستی منطبق بشوند با شرایط، نه انطباق فرصت طلبانه، انطباق تکاملی خلاق و فعال، یعنی نحوه پارو زدن، سمت باد سیاست رو نمیگم، در یک قایق، در یک کشتی، تنظیم سرعت. خب محکم و متشابه یعنی محکم چیزی است که در مثل امروز مصداق چیزی است که شما بهش میگویید استراتژی. متشابه یا یکی از معانیش مصداق تاکتیک، یعنی کاربردها، روشها. در زمان خودش انقلاب بسیار بزرگی بود که زن و مرد رو متساوی بشناسد پیامبر. خیلی بزرگ. یا برده و انسان متساوی الحقوق تلقی بکنه در اصل، در اساس، و اینکه دو نوع آدم نداریم و اینکه معیار برتری تقواست، اونم تقوای رهایی بخش، رهایی و نه جنس و رنگ و نژاد و زن و مرد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. در زمانی که وقتی که آن یکی دید حضرت
زهرا رو در کودکی و خردسالی روی زانوی پیغمبر نشسته و دستش رو پیامبر میبوسه، اونقدر شگفت زده شد از کاری که پیغمبر میکنه که گفت این میش بچه چیه رو زانوت نشوندی؟ استغفرالله ربی و اتوب الیه. و بعد گفت که من از اینا چند تا داشتم، تازگی ها خاک کردم به مدت پیش، زنده به گور میکردم. انقلابی بود که ارث بردن زنی که وارد سیکل تولید نبود، نصف مرد بود. آیا تا ابد باید اینطوری باشه؟ اگه تا ابد اینطوری باشه پس اینا دو جنسن، پس متساوی نیستن. به همین دلیل توی جامعه جدید مدنی چی ها؟ جامعه مدنی دیگه موضوعیت نداره که اجتهاد یعنی این. باب اجتهاد گفتن، نه باب حقوق بازی. مگه این آخونده نمیگفتن تو همین سن و سال من و شما آقا قنا حرام است؟ چی شد که دجال خودش وقتی به حاکمیت رسید و رادیو و تلویزیون گرفت و دید نمیشه، مگه همین از علائم نفاق مجاهدین نبود؟ چی شد که قنا خود خمینی فتوا داد آزاده مثل حق رأی زنان، ولی مجبور بود دنبال واقعیات حرکت کنه. مگه آخوندها نمیگفتن شطرنج حرومه؟ چی شد؟ حتی توی زندان بچه‌ها یادشونه بعضی وقتا که زندانی‌ها شطرنج بازی میکردن که فعل حرامه. ریش تراشی حرام بود، قنا حرام بود، شطرنج حرام بود، لکن دست و پا بریدن و سنگسار حلال است، اونم با کلمه تکبیر. ننگ بر شما، شجره خبیثه ملعونه رذیله، کل سوء، کل پلیدی تاریخ ایران، کل ارتجاع. اونهایی که سکوت میکنند به نام اسلام، نون اسلام میخورن، سکوت میکنن. تیربارون و اعدام و حلق‌آویز زن مجاهد باردار اونقدر که جانشین خمینی نوشت و اعتراض کرد، این حلال بودا در شریعت خمینی. حضرت علی گفت که یاکم بالمصلح ولو بالکلب العقور، ولو در مورد سگ هار. این شکنجه هایی که خمینی و سوزاندن و ضرب حتی الموت که در مورد مجاهدین روا شمرد. این اسلام. فلسفه و هدف احکام. احکام یعنی وسیله پارو زدن، راهنمودهای مربوط به نیل به اون هدف و تنظیم چپ و راست اون. روزی که از امام صادق پرسید مگه برنجم زکات داره؟ زکات نداره که. گفت پس چی؟ خب در مدینه اون زمان برنج نبوده، برنج نمیکاشتن، در عراق برنج میکارن آخه همون روزه. روزی حضرت علی اومد مالیاتی رو وضع کرد از اسب‌ها، نمیدونم 2 درهم یا 2 دینار. خب آره دیگه، حکم دیگه. پس اجتهاد برای چی هست؟ اگر برای این است که بگوید نماز اینطور و روزه اونطور، خب هست، اینا که بود که، پس برای چی؟ این همه دعوا برای چی؟ خب نوشته دیگه. ضمناً چرا تقلید؟ چرا مرجع تقلید؟ به این دلیل مجاهدین روز اولی که خمینی گفت ولایت فقیه، گفتند سرمقاله مجاهد تابستون سال 58 رو ببینید. اینه که باطله، اینه که حرومه. چون فقیه از نظر تو شاخصش یعنی آخوند، یعنی لباس، قطعه پارچه.
اون که حضرت علی بود، نه قطعی از پارچه. قرآن رو وقتی خوارج بالای نیزه ها کردن، گفت بریز زمین. قرآنی که به فتنه بلند بشه کاغذش تو جلد. گفت قرآن ناطق منم. استناد به حدیث ثقله، استناد به حرفای حضرت علی. فاستنطقوا، قرآن رو باید به نطق آورد که چی میگه. آخه محکم داره، متشابه داره، مرسل داره، مقید داره، ناسخ داره، منسوخ داره، و چیز نسخ شده. اگر برویم تو شریعت خمینی، اگر که میتوانست همین الان بردگی را مجددا احیا میکرد. مگه نکردن؟ مگه این بنیاد پلید و کثیف موسوم به شهید و مگر همه آخوندا کسب و کار خرید و فروش کنیز مگه نمی کنن تا اونجایی که میتونن؟ پس میشد بردگیرم دوباره گفت بسم الله. مگه روی کرد و مگه هدف احکام در زمان خود پیغمبر به جانب لغو این، به جانب ابطال این نیست؟ مگه کفاره بسیاری از گناهان آزاد کردن بنده نیست؟ یعنی که پس روح و جوهرش چیزی که از اجتهاده در این امر و تفکر و تأمل ازش بیرون میاد. یعنی که پس این کاریست معادل و برابر با اون گناهان جوهرش. ما که قوانین اجتماعی رو خلق نمی کنیم، ما کشف می کنیم و بر اساس اون استراتژی و تاکتیک طراحی می کنیم و به کار می بریم. برای همین در این دینامیزم وقتی که آیه به جای آیه دیگر می آمد، وقتی حکمی عوض می شد، صدای کسانی که در قلبشون مرض بود نمیتونستن بفهمن بلند می شد. به خود پیامبرم گفتن تناقض دروغ گفتی، اون دفعه اینو گفتی، این دفعه اینو گفتی. یعنی چی مثلا؟ یعنی ما باید مثلا در فاز سیاسی همون کارهایی رو بکنیم که در فاز نظامی و بالعکس؟ آیا ما باید در این مرحله همون کار رو بکنیم که در مرحله پیشین؟ آیا یه نفر باید در بلوغش و بزرگسالیش هم همون لباس دوران کودکیش رو بپوشه و همون کفش رو بپا کنه؟ و از بدلنا آیتا مکان آیه در سوره نحل. والله اعلم بما ینزل، وقتی آیه رو به جای آیه دیگه میاریم و خدا خودش آگاه ترین که داره چی کار میکنه، چی رو داره پیش میبره، چه خطی رو. قالو انما انت مفتر، دروغ میگی. بل اکثرهم لا یعلمون، شورش ندارن، نمیفهمن. خصیصه ویژه قرآن و خصیصه ویژه اسلام چیه؟ از خودمون نمیگیم، از خود قرآن. سوره زمر: افمن شرح الله صدره للاسلام و هو علی نور من ربه. آیا کسی که خدا سینه‌اش رو باز کرده برای اسلام و اون بر یک نور و بر یک هدایتی است از جانب پروردگارش، آیا متساوی با کسی که قلبش سینه‌اش بسته، منجمده، خشکه؟ فویل للقاسیة قلوبهم من ذکر الله، و وای بر سنگدلان و سنگین دلان و اونایی که قلبشون قسی است از ذکر خدا و یاد خدا و آرمانها و ارزش‌های خدایی و مردمی. عدل میخوره به همین دار دسته خمینی. اولئک فی ضلال مبین، در گمراهی آشکار. این ابتدای آیه اوله. آیه 22 مقایسه میخواد بکنه که بین یک سینه گشاده، چشمانداز روشن، فهم عمیق از اسلام و اون نور هدایت کنندش
در برابر سنگین دلان، در مقابل اهل قساوت، ابن ملجم های دوران. حالا بعد از این آیه، بعد از این توضیح، خود قرآن توضیح میده. الله نزل احسن الحدیث، خدا بهترین گفتار رو، بهترین کتاب رو، بهترین تبیین و تشریح رو، بهترین، احسن، بهترین رو عرضه کرده. احسن الحدیث. اگر حرف بی خودی نیست، ببینیم که چرا احسن الحدیث. دلیل این که بهترینه چیه؟ کتابا متشابها مثانی. دلیل این که بهترین حدیث هست و قطعاً به همین دلیل پایدارترین و پویاترین حدیث، کتاباً متشابها مثانی. محکم و متشابه. تشابه آنچنان که مجاهدین معتقدند، نه از حالا، از اول، از سال 48 تحقیقات گروه ایدئولوژیک اون زمان با آنچه که بعداً توی زندان‌ها تحریر شد، من جمله کتاب چگونه قرآن بیاموزیم توسط موسی. تشابه به زبان امروزی ما یعنی دینامیزم. یک مثال بزنیم از هندسه ابتدایی، هندسه مسطحی. اشکالی رو که، صوری رو که اندازه ها متفاوته، قدرهاشون متفاوته، ولی زوایا و نسبتهاشون همسان هست، به میگن تشابه. مثلث رو در نظر بگیرید، خیلی کوچک با مثلث خیلی بزرگ، در صورتی که نسبت اضلاع به یک دیگه و زوایا منطبق باشه، به این میگن تشابه. اینا شبیه به هم هستند. به عبارت دیگه از روح و جوهر واحدی برخوردارند. پس مهم این است که ببینیم روح و جوهر این احکام، هدفی که رو تعقیب میکنه چی هست، نه به صورت دمدمی مزاج و فرصت طلبانه، با رسوخ در علم، اونچنان که قرآن میگه. کتابا متشابه مثانی. مثانی یعنی منعطف، منطبق، دارای قدرت تطبیق، دارای انعطاف. همچنان که شما میگویید که مثلا موجودات خونگرم در جریان تکامل قدرت انعطاف و انطباق پیدا کردن با شرایط، در حالی که موجودات خونسرد با سرما درجه حرارت بدن و ارگانیسمشون میاد پایین و بی‌حس میشوند. موجودات خونگرم که قدم بزرگی بود در داستان تکامل، در تکامل بیولوژیک، میتونند مثلا انسان درجه حرارت 37 رو در هر شرایطی حفظ بکنه. دستگاه ها خودکار تنظیم میکنه، تهویه میکنه که این درجه حفظ بشه، هم در گرما هم در سرما. این انطباق بسیار عالی تری است که موجود زنده میکنه با محیط. پس
این احسن الحدیث خصلت ویژش این است که قدرت انطباق با شرایط داره، مثانی، و متشابه هم هست. یعنی میتونه با جوهر واحد در شرایط شبیه، در شرایط متفاوت، جوهر واحدی رو اعمال و پیگیری بکنه. این اون نور و روح واحده. پس خصیصه ویژه احسن الحدیث، بهترین کتاب، بهترین تبیین، بهترین گفتار، اینه که با یک اصول ثابت، اصلها ثابت و فرعها فی السماء، مثل هر پدیده تکاملی دیگر که البته قرآن کلام آخر است، میتونه جریان پیدا بکنه. به قول امام باقر، قرآن جریان داره همچنان که ماه و خورشید جریان دارند. میتونه روح جاری دوران باشه در هر دورانی، به شرطی که اسباب نون خوردن و وسیله دجالیت، دین پناهی و حق بازی و صد عن سبیل الله نباشه. ان کثیرا من الاحبار و الرهبان، بسیاری از این آخوندها خمینی صفت که همشون میخوان بخورن اموال مردم رو به باطل و یصدون عن سبیل الله، و راه بندند نه راه گشا. تیرگی رو میآورند نه نور رو، ظلمات رو و نه هدایت رو. کتابا متشابها مثانی، دارای قدرت انطباق در شرایط متفاوت. این اون رمز ماندگاری، پویایی، جوانی و دینامیزمه. کتابا متشابها، میتونه دربر بگیره، حل و فصل کنه، جواب بده. تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم، مو براندام از این خصلت راست میشه، مو براندام کسانی که خشیه خدا رو دارند. خشیه و خدا ترسین همون چیزیست که خمینی‌ها هرگز ندارند، هرگز نداشتند. در طبیعت این رژیم نبوده و نیست و نخواهد بود. مو راست میشه بر پوست و پیکره اونهایی که خشیه خدا رو دارند. صدق و تقوا یعنی این، از حقانیتش. ثم تلین جلودهم و قلوبهم الی ذکر الله، بعد نرم میشه، تکان میخورند. بعد این قلب از سنگیندلی و سختی بیرون میاد و نرم میشه و راه باز میشه برای این قلب ها برای یاد خدا و کبارت اون. اللهم اهل الکبریاء و العظمه و اهل الجود و الجبروت. و اهل العفو و الرحمه و اهل التقوا و المغفره. تمام ارزش هایی که آخوندهای خمینی صفت از روز اول در روز آخر نقض کردند و زیر پا گذاشتند. ذالک هدی الله، این است هدایت خدا. کتابا متشابها مثانی، این هدایت خدا. یهدی بهی من یشاء، کسی که بخواد هدایتش میکنه، کسی که استعدادشو داشته باشه، واقعا بخواد. و من یضلل الله فما له من هاد، اما اون کسی که به دلیل خودش و عملکرد خودش و دجالیت خودش مهر گمراهی برش خورده، معلومه که هیچگاه از توی این تیرگی و بنبست بیرون نمیاد، هیچگاه اون قلب نرم نمیشه. وقتی که مراحلی در داستان تشابه و دینامیزم قرآن مراحلی طی میشوند، مثلا مثل مراحلی که از زمان امام حسن تا امام حسین طی شده،
خب بعد لیلة القدر خاص خودش میرسه، زمان تغییر کمیت به کیفیت، بنبست شکنی میشه، راه گشایی میشه، جهش میشه و کل امر بارز میشه. بریم ابتدای سوره آل عمران. هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات، یه پایه های محکم. هن ام الکتاب، اینا رکن رکینن، مادر کتابن، تغییر نمیکنه، استواره، هیچ وقت تغییر نمیکنه. توحید و یگانگی خدا، هیچ وقت ضرورت هدایت، اصل دوم دین تغییر نمیکنه، هیچ وقت اصل مسئولیت، اصل سوم جهان بینی توحیدی تغییر نمیکنه. هیچ وقت هدف تغییر نمیکنه، هدف یگانگی انسان توحید. و اخر و متشابهات، و یه آیات دیگری که ناهویدا هستند، متشابهند. باب وسیعی است این تشابه، یا بر ما ناپیداست، یا ما خوب نمیفهمیم، یا بهایی که داره نه بهای ام الکتاب، بلکه بهای به اصطلاح تاکتیکی و کاربردی. فاما الذین فی قلوبهم زیغ، اونایی که مرضشون هست، یه دردشون هست، یه کجی دارن، فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه، به همین دلیل اسباب فتنه هم میشه برای کسانی که مرضی دارند، و ابتغاء تعویله، و برای تعویلش یه طور دیگه تعویل میکنه. و ما یعلم تعویله الا الله، حتی تفسیر و تعبیر و تعویلش رو هم در آیات متشابه که ما نمیفهمیم برخی رو. بسیاری چیزها هست در اثر پیشرفت علم روشن شده که تو ابرها رو میبینی ولی اینها هم در جریان هستند. خب برای این روشن شده. داستان تکامل و خلقت انسان روشن شده، بسیاری چیزها روشن نشده، با پیشرفت علم روشن خواهد شد. تعویل رو نمیدونن مگر کسی که رسوخ داشته باشه در علم، یعنی به جوهر راه برده باشه، به روح، که هدف چیه. یقولون آمنا بهی کل من عند ربنا، در تمامیتش، در روح و جوهرش بهش گرویدند. و ما یذکر الا اولو الالباب، مگر کسانی که لب مطلب رو گرفتند این رو متذکر نمیشند، نمیفهمند. کسانی که میگویند ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا، کسانی که میگن خدایا بعد از این که هدایتمون کردی مبادا که بلغزیم. هب لنا و هب لنا من لدنک رحمه، از جانب خودت رحمتی و آمرزشی نصیب ما بکن، تو بسیار بخشنده، انک انت الوهاب. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیه، تو جمع گرد آورنده همگی هستی در اون روزی که تردیدی درش نیست. ان الله لا یخلف الميعاد، خدا که در میعاد و قرار و وعدگاه خودش نقض عهد و خلف وعده نمیکنه. از امام هشتم نقل کردند که گفت هر کس متشابه قرآن رو به محکمش ارجاع بده، از رو محکم بفهمه که منظور چی هست، هدایت خواهد شد. و تأکید میکرد که متشابه رو برگردونین به محکم، و میگفت که از متشابه بدون محکم پیروی نکنید، یعنی چیزی که اون روح، اون جوهر، اون سمتگیری و اون هدف توش نباشه.
شده است پس پیامبر که گفت ان للقرآن زهرا و بطنا و حدا و مطلعا. برای قرآن یک ظاهری هست، باطنی هست، حدی هست، چپ و راستی هست، نظرگاهی هست، دیدگاهی هست که باید با اون تبیین بشه. این رو همه قبول دارن. حضرت علی علیه السلام شاخص. عجبا. پس از یک طرف برخورداری از آخرین دستاوردهای علمی و فنی روزگار در پایان قرن 20 از کیسه ملت ایران برای ادامه حاکمیت آخوندی و از طرف دیگه در سنگسار. حضرت علی در این مورد چی میگه و چرا میگیم تشیع علوی؟ چرا میگیم که باب النبی؟ چرا میگیم که حضرت علی قدر انسانه؟ کتاب ربکم، کتاب پروردگارتون، مبینا حلاله و حرامه، حلال و حرام توش مرزبندی شدیم، فرائضه و فضائله، واجبش و مستحبش، ناسخهی و منسوخه، یه چیزی که نسخ شده در کارگاه تکامل، نوترش آمده، کهنه و نوش، و رخصه و عزائمه، رخصتهاش و عزیمتهاش، آغاز و پایانهاش، به قول شما چپ و راستهاش، خاصه و عامه، خاصش و عامش، عبره و امثاله، یه چیز برای عبرته، یه چیز برای مثاله، مرسله و محدوده، یکی مطلقه یکی نسبی، محکمه و متشابهه، یکی محکمی که متشابه، و بین واجب به وقته الی آخر، و بین واجب به وقته، چیزی که در زمان خودش واجب بوده و زائل فی مستقبله، در آینده دیگه زائل میشه. این رو البته آقایان به اصطلاح علما که سردمداران جهل زمان هستند به خوبی میدونند. وای بر سنگین دلان. الذین یصدون عن سبیل الله و یبغونها عوجا، کسانی که باز می‌دارند از راه خدا و میخوان که کج باشه، میخوان که ارتجاعی باشه، میخوان که منحرف باشه. راستی خمینی چرا اینقدر با مجاهدین لج بود؟ چرا فتوای سوزاندن و ضرب حتی الموت و اینکه مال و جان و ناموس اینها حرمتی نداره؟ چرا؟ دو نوع اسلام به کلی متضاد، سراپا متضاد، نه امروز، از روزگار امام حسین و یزید، از روزگار علی و معاویه، از روزگار علی و خوارج در مقابل هم صف بندی کردند. ای بسا که ما به اون قدر تاریخی رسیده باشیم که چیزی بخواد ورق بخوره و تعیین تکلیف بشه بین این دو نوع اسلام. یک طرف مهیبترین نیروی ارتجاعی تاریخ ایران با دجالیت اسلام پناهانه و یک طرف مجاهدین.